چه موتور خفنیه. موتورسیکلت جالبیه. به نظر شما یه موتور خوب چه شرایطی باید داشته باشه؟ باید کم صدا باشه. بله. دیگه؟ باید پلاک داشته باشه. باید کارت داشته باشه. باید راهنما داشته باشه، یا بهتر بگم راهنماش کار کنه. یا بهتر از اون، موتورسوار باید از راهنما استفاده کنه. بله درسته. در ضمن باید چراغای عقب و جلوم سالم باشه. باید لاستیکاش هم نو باشه. موتور نباید دود کنه ولی چی؟ ولی بعضی از موتورها رو هر کاریش میکنی بازم دود میکنه. بله، چون سیستم موتور اونا دو زمانه است. در موتورهای دو زمانه برای احتراق از ترکیب هوا و بنزین به علاوه روغن استفاده میشه. حتما باید گواهینامه، کارت موتور به علاوه کارت بیمه رو به همراه داشت. گواهینامه، کارت موتور، کارت بیمه و کلاه ایمنی، همون چیزی که یه بار من از مرگ حتمی نجات داد. درسته. حالا با رعایت قوانین و مقررات راهنمایی و رانندگی خاطره خوشی از موتور سواری برای خود باقی بگذارید. راهنمایی و رانندگی نیروی انتظامی.